درود به همه عزیزان، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. پوزش میطلبم به خاطر تأخیری که در ضبط ویدیو به وجود اومد، ولی خب با توجه به شرایطی که حاکمه در حال حاضر در کشورمون، خب من هم خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم و اصلا شرایط مهیا نبود که من بخوام طبق روال همیشگیمون بخوام این ویدیو رو برای شما عزیزان تهیه بکنم. در واقع حالا اصلا کلا هدفم از این ویدیویی که در واقع امروز دارم میگیرم هم این هستش که یه سری صحبت‌های دلی با هم دیگه داشته باشیم و کاملا متفاوت با ویدیوهایی که قبلش گرفتم. خب موضوع کانال من همونطور که میدونین راجع به تاریخه و از همه مهمتر تاریخ کشورمون، حالا چه تاریخ باستانش چه تاریخی که در حال حاضر توی کشورمون در واقع مهیاست و خب شامل در واقع همه چی میشه، فرهنگ، آداب و رسوم، شرایط و موقعیت هایی که در واقع در کشورمون حاکم هستش، افراد سرشناس و کلا تمام مسائلی که حتی شاید از دید هممون پنهان مونده و ما به صورت ریشه‌ای به اون میپردازیم. ولی خب چیزی که در واقع مهمه در حال حاضر کشورمون ایرانه و اصلا کلا مبحث چنل و کانال من هم در واقع راجع به ایران هستش و چه چیزی مهمتر از این که الان کشور من واقعا غمگینه. صحبتی که در واقع امروز میخوام باهاتون بکنم کاملا دلیه و خب هر کسی میتونه در واقع نظرات خودش رو داشته باشه، حتی میتونید واسه من کامنت کنین و این تعاملات بیشتر در واقع بخواد صورت بگیره. واسه من خیلی مهمه در واقع نظر تک تکتون رو بدونم، اما یه چیزی که برام مهمه این هستش که اون نظرات به صورتی داده بشه که بتونیم با همدیگه اون تعامله رو انجام بدیم. یه سری از دوستان از دیروز در واقع برای اینکه بخواد بازخوردشون توی یوتیوب بیشتر بشه، ما متاسفانه از هر شرایطی که توی کشورمون به وجود میاد به راحتی میتونیم این سوء استفاده رو بکنیم برای اینکه خودمون بخوام سود ببریم. دقیقاً دیروز این اتفاق افتاده بود و توی شرایطی که مردم حالشون خوب نیست، خیلی ها حالا این ویدیوها رو تهیه کردن و اینکه بخواد وایرال بشه و بخواد یه سری اتفاقات بیفته. من حالا به اون مباحث کاری ندارم، ولی اینکه خیلی به نظر من آدم باید برای خودش کم ارزش قائل باشه که بخواد یه سری صحبت‌هایی رو بکنه که اصلا کلا واقعیت نداره. حالا یا اصلا کلا واقعیت داره ولی چرا ما داریم از طرف همه مردم ایران صحبت میکنیم؟ خب یه سری از افراد الان در واقع تو شرایطی قرار دارن که خیلی ناراحتن، یه سری از افراد تو کشور ما خیلی خوشحال هستن و اصلا این دو دستگی همیشه تو کشور ایران وجود داشت و متاسفانه میخوام بگم که تو ایران همیشه حرف از اتحاد میشه ولی این اتحاد همیشه نیست و خب دشمنم خیلی راحت میتونه هدف بگیره، یعنی خیلی راحت میتونه اون جنگ نبض رو در واقع به وجود بیاره تو ذهنیت آدم‌ها و آدم‌ها رو به هر سمت و سویی که میخواد در واقع جهت بهشون بده. و چیزی که واسه من مهم بود این بود که من کاری ندارم، ما با هر اعتقادی که توی کشورمون داریم زندگی میکنیم، با هر نظری که در واقع برای خودمون داریم، با هر دینی که در واقع داریم، حالا یه سری مسلمانن یه سری نیستن، یه سری دین‌های دیگه‌ای که توی کشورمون وجود داره و برای من خیلی عزیزن، یعنی چه مسیحیش چه یهودیش چه هر چیز دیگه‌ای چه سنی واسه من واقعا عزیزن و یه جورایی هممون با هم برادر خواهریم چون داریم توی این کشور زندگی می‌کنیم. اما یه چیزی که درد داره این هستش که چرا ما از هر شرایطی حاضریم به نفع خودمون در واقع سوء استفاده بکنیم ازش، اون هم به غلط و این خیلی منو ناراحت کرد. یعنی دیروز با این که حال من بد بود و داشتم اینها رو در واقع مرور می‌کردم قلبم بیشتر درد می‌گرفت. من باز هم میگم اصلا در واقع ویدیویی که در واقع امروز من دارم میگیرم یه سری از عزیزان موافق صحبت‌های من هستن، یه سری موافق نیستن که اصلا در هر دو صورت واسه من قابل احترامه و حتی میتونید نظراتتون رو هم به صورت کامنت بگین که حتی میتونید ویدیو رو تا هر جا که دلتون بخواد تماشا بکنین که خب برای من دلگرمی هستش، چون که
صحبتایی که دارم میکنم این نیستش که من بخوام مثل طبق روالهای همیشگی برای اینکه تاریخ رو نخوام در واقع کم و بیش بخوام در واقع بگم یا خدایی نکرده بخوام جایی رو اضافهش کنم یا کم کنم و از روی متونی در واقع برای شما بیان میکنم که در واقع اونها کتاب‌های ثبت شده‌ای هستن از تاریخ شناسان و باستان شناسان بزرگ ما، حالا چه تو ایران چه تو روم، یونان و کشورهای دیگه که راجع به تاریخ ایران صحبت کردن و من دوست دارم دقیقاً این اون حرفا رو به شما انتقال بدم. اما صحبت‌های امروز هم کاملاً دلیه و اصلا چیزی نیستش که از قبل بخوام آمادش بکنم که بخوام الان بخوام صحبت کنم. چرا ما حالا اصلا کلا یه چیزی که واسه من خیلی اهمیت داره این هستش که ما هممون داریم توی کشوری زندگی میکنیم که یه جورایی به همدیگه این زنجیره وصلیم. حالا اگر که این کشور یه سری بدی ها داره قطعا خوبی ها هم داره و اگر یه سری خوبی ها داره قطعا بدی هم داره. من نمیگم که توی کشور ما همه چیز روی روال داره پیش میره، نه، قاعدتا اینجوری نیست و متاسفانه توی کشور ما همیشه طرفش به پای هم میسوزن. یعنی یه سری از افراد متاسفانه کمکاری میکنن، کار رو درست پیش نمیبرن یا خدایی نکرده تو سمتی که قرار دارن سوء استفاده میکنن و بدنام میکنن یه کشور و یه ملت و یه مردم رو. ما به پای افراد دیگه مینویسیم که اصلا این شکلی نیست. یه سری از افراد از دیروز شروع کردن، حالا اصلا کلا میگم برای اینکه بخواد یه سری اتفاقات براشون بیفته که هر کسی این واسه یه سری نظرات داده که نمیدونم صهیونیست در واقع باعث شدش، یه سری در واقع میگن که اسرائیل این کارو کرده، یه سری در واقع میگن که نه خود خلبان اصلا مقصر بوده، اینها از قبل برنامه‌ریزی شده. من و شما در جایگاهی نیستیم که الان بخوام این تصمیم رو بگیریم و خب خود سپاه و ارتش الان در پی این هستن که در واقع بررسی بکنن که واقعا به صورت ریشه چه اتفاقی افتاده، که پشتش در واقع برنامه‌ای بوده یا نبوده. اما چیزی که در واقع هستش برای من مبحث اون ارزش، اون شخصیت هست. چی میشه که توی کشور ما ایران یه سری اتفاقات میفته که خیلی جالبه، احساساتی که تو کشور ما الان وجود داره کاملا بازخوردش تو کشورهای دیگه شاید 100 برابر باشه. من کاری ندارم که الان داریم راجع به رئیس جمهورمون در واقع داریم صحبت میکنیم یا راجع به کسی داریم صحبت میکنیم که توی سیاست خارجه ما خیلی نقش مهمی داشتش، یا حالا اون امام جمعه و تمام عزیزانی که در واقع توی اون بالگرد و توی اون سالها واسهشون اون اتفاق افتاد. ولی چی میشه واقعا ما به این نقطه میرسیم؟ اصلا کلا من واقعا کاری ندارم و تمام اعتقادات و تمام میگم همه نظرها واسه من محترمه و اتفاقا ما باید کاری بکنیم که نظرهامون رو به هم دیگه تحمیل نکنیم. ولی یه چیزی که در واقع این وسط اتفاق افتاده این هستش که اگر یه سوال دارم ازتون، اگر الان این اتفاق واسه عزیزان خودتون میافتاد یا اگر که الان خودتون توی یک هواپیمایی بودیم و اون اتفاق واسه اون هواپیمایی میافتاد، توقع داشتین که بقیه افراد چه بازخوردی رو نسبت به اون صحنه داشته باشن با توجه به شرایطی که شما توش قرار داشتین یا عزیزانتون قرار داشتن؟ اگر که مادری قطعاً که فرزندی که از دست دادی خیلی واسه مهمه، اگر که همسری قطعاً که دلنگران همسرت میشی یا فرق نمیکنه هر کدوم از عزیزانمون. چی میشه که ما توی نقطه قرار میگیریم که ببخشید اینو میگم ولی واقعا یه جوری احساس میکنم انقدر بی‌رحم میشیم گاهی اوقات. خب یه سری از افراد هستن که حیوانات خونگی دارن. چی میشه اگه همین الان یه اتفاق واسه حیوان خونگیتون بیفته؟ چه نگرانی درونتون به وجود میاد؟ چه دلهوره‌ای درونتون به وجود میاد؟ اصلا من کاری ندارم که این آدم‌های خوبی بودن یا بدی بودن. من که الان دارم با شما اینجا صحبت میکنم اصلا نه تو جایگاهی هستم که بخوام راجع به سیاست نظر بدم، چون اصلا اهل سیاست نیستم و میخوام بهتون بگم اصلا علاقه‌ای هم حتی به سیاست ندارم. ولی خب چیزی که توی کشور ما وجود داره اینه که همه مردم هم دکترن، همین که الحمدلله همشون علوم سیاسی بلدن، یعنی همه تو نقطه‌ای قرار دارن که اظهار نظر میکنن.
در صورت اینکه اگر ما تو شرایطی قرار داشتیم که بخوایم حاکم یک کشور بشیم، الان خب هر کدوم برای هر کدوم الان این اتفاق میافتاد. و شما در نظر بگیرید الان توی یه خانواده چقدر اداره کردن اعضای خانواده سخته. شما در نظر بگیرید وقتی که توی خانواده هم قرار دارین، یه سری مخالفن، یه سری موافق، ولی اگر قرار باشه این نظرات به هم دیگه تحمیل بشه، چه اتفاقی واسه اون خانواده میفته؟ ارزش کشور ما قطعاً به این نیستش که بخوایم به هم دیگه اهانت بکنیم، ولی متاسفانه تو کشور ما به راحتی آدم‌ها به هم دیگه اهانت میکنن، فحاشی میکنن، الفاظ رکیک استفاده میکنن و من احساس میکنم حتی تو هیچ کشوری به این اندازه‌ای که توی کشور ما هست اصلا در واقع همچین چیزی وجود نداره که اینقدر خانوم‌ها به آقایون، آقایون به خانوم‌ها. اصلا چی میشه؟ چه اتفاقی میفته که به این شکل میشه؟ و قرار تربیت فرزندان آینده ما به چه صورتی در واقع باشه؟ ما قراره به بچه‌هامون چی یاد بدیم؟ قراره یاد بدیم که برای آدم‌ها مرگ بخوان یا اینکه نه هیچ وقت آرزوی مرگ هم نکنن؟ حالا قطعاً اتفاقاتی که دیروز بازخوردهایی که در واقع به وجود اومد، حالا من کاری ندارم، یه سری اصلا کلا شاید به خدا هم اعتقاد نداشته باشن یا اینکه به ائمه هم اعتقاد نداشته باشن، باز نظرشون واسه خودشون محترمه، ولی من اصلا کلا میگم یه لحظه شما خودتون رو بذارین جای خانواده‌ای که منتظر عزیزشه و دیگه اون آدم نیست. و واقعا چه اتفاقی میفته؟ به من اصلا کلا کاری ندارم، اصلا شما احساس بکنین این آدم‌ها خوب نبودن یا اینکه اصلا کلا یه لحظه تصور بکنین که شما جای اون افراد بودین و یا اینکه خانواده‌شون بودین و عزیزانتون رو در واقع چه حسی داشتین اگر که آدم‌های دیگه اینجوری راجع به عزیزانتون صحبت می‌کردن؟ چند نفر انسان در واقع دیروز جونشون رو در واقع حالا به هر دلیلی دادن و تو اون سانحه واسهشون اتفاق دلخراش افتاد که من حتی تمام این کلیپ ها رو واسهتون میذارم. صحنه هایی که آدم میبینه دلش به درد میاد. چجوری ما میتونیم اینقدر بیرحمانه نسبت به یه سری از مسائل صحبت بکنیم و چجوری اینقدر راحت میتونیم که همه چیز رو به کارما ربط بدیم؟ نمیدونم از دیروز که همه یاد گرفتن، دیدی که گور چگونه بهرام گرفت و اصلا کلا گاهی اوقات میخوام بهتون بگم که ما تو کشوری داریم زندگی میکنیم که ادبیات و شعر و شاعری حرف اول رو میزنه، ولی خیلی جالبه که ما تمام اینها رو داریم به غلط ازش استفاده میکنیم. یعنی اصلا کلا از همه مسائل حاضرین جور دیگه برداشت‌های خودمون رو داشته باشیم. یه باز زمانی یه سری اتفاقات توی کشور ما افتاد که حالا اصلا کلا تمام مردم درگیرش بودن. ولی من یه سوالی ازتون دارم، مگه همین الان که شما با هر شرطی هستین قراره که مثلا آزادی شما آدم‌ها گرفته بشه؟ مگه قرار آزادی در واقع هر کی که تو ایران در زندگی می‌کنه گرفته بشه؟ من که دارم احساس می‌کنم که همه آدم‌ها با همون روالی که در واقع دارن زندگیشون رو می‌کنن. یه سری از افراد به غلط میگم اسم نظام رو خراب کردن و خب افتاده کردن یه سری از آدم‌ها دیگه که اصلا این شکلی نبوده. فردی که اصلا کلا حالا پشت میز نشسته، همش توی سفر بوده. من دارم میگم من اصلا تو جایگاهی نیستم که الان بخوام راجع به سیاست بحث بکنم، ولی واقعا دلم شکست بابت صحبتایی که دیروز دیدم. مادر ابراهیم رئیسی در واقع داره صحبت میکنه، داره گریه میکنه و انقدر آدم اون شرایط رو میبینه واقعا دلش میشکنه. بعد یه سری از افراد اومدن کامنت گذاشتن که دیدی که داغ فرزند چقدر سخته، به همون تیکه‌ای که در واقع دارم بهتون میگم و با یک استیکر خنده. چرا ما از هر صحنه‌ای میتونیم سوء استفاده بکنیم؟ شما آیا مطمئنین که اگر اون اتفاق افتاد دقیقاً همین آدم مقصر بود؟ شاید افراد دیگه که به غلط یه سری پستا بهشون داده شده جایگاه خودشون رو نتونستن و یه سری کارهای اشتباه دیگه کردن. همین رئیس جمهوری که الان ما داریم پشت سرش در واقع اینقدر راحت صحبت میکنیم، فردیه که جزء برنامه‌اش قرار و حتی داشت به تصویب میرسید
که در واقع بخواد گشت دولت رو در واقع ایجاد بکنه، مثل همون گشت ارشادی که در واقع وجود داشت. و هدفش از این کار چی بود؟ هدفش از این کار این بود که دقیقاً کل دولت و تمام ادارات و هر کسی که تو نوبه خودش در واقع قرار داره کار خودش رو به درستی انجام بده. اگر در واقع داره به غلط انجام میده و اسم نظام رو خراب میکنه، با اون فرد برخورد بشه. همین شخصیت اگه شما برین زندگی نامش بکنید، من اصلا دیدم که کلا بیکار نبوده. 13 عنوان از عناوین کارهایی در واقع وجود داشتش که هر کدومو که میخوندم واقعا تو جایگاه خودش خیلی سمت سختی بود، ولی این آدم به عهده داشت. چه زمانی واقعا یه فردی ارزشمند میشه؟ چی میشه که همین آدمی که ما داریم اینقدر دلمون خنک شدش که مثلا الان از دستش دادیم و به همین راحتی داریم پستش صحبت میکنیم، تمام کشورهای دیگه راجبش دارن صحبت میکنن، شده تیتر اول تمام کشورها. همون آمریکایی که همیشه ما یه جورایی با هم دیگه کنار نمی اومدیم در واقع تسلیت گفتش. سازمان ملل دیروز جلسه برگزار کردن، توی جلسه‌ای که در واقع برگزار کردن 1 دقیقه به خاطر این افراد سکوت کردن، به احترامشون بلند شدن و سکوت کردن. ناتو، فیفا، رئیس فیفا، فدراسیون فیفا، از سمت المپیک و دونه دونه از کشورهایی که میخوام بهتون بگم که ایران باشون یه جورایی تعامل داشتش، این ارتباطه رو گرفتن و تسلیت گفتن و همشون هم راجع به این شخصیت ها خوب گفتن و خیلی واسه من جالبه بعداً مردم کشور ما در واقع این احساس رو نسبت به این شخص ندارن. البته من هم میگم این دو دستگیه که به وجود اومده قطعا یه سری از آدم ها هستن که خب به راحتی به خودشون اجازه میدن که آدم های دیگه اونها رو بخرن، چون قطعا حتی حاضرم بگم درصدشون حتی از 90% هم کمتره و توی کشور ما قطعا به این تعداد نیستش این آدم های مخالف و همشون هم از سمت آدم های دیگه در واقع دارن اداره میشن. چی میشه که الان ما مثلا احساس میکنیم الان یه اتفاق افتادش قرار شرایط بهتری تو کشور ما حاکم بشه، یا مثلا احساس میکنیم اگر که رژیم عوض بشه قرار مثلا یه سری اتفاقات بهتری بیفته، نمیدونم دلار مثلا وضعیتش بهتر بشه، سکه بهتر بشه. واقعا چه جوری مثلا اینجوری با خودمون فکر کردیم؟ مثلا مگه دیگه همچین چیزی امکان داره؟ مثلا قرار کردیم که اگر که مثلا دولت عوض بشه قرار مثلا فقر به 0 برسه تو کشور ما. اصلا همچین چیز به نظر شما امکان داره؟ تو هیچ کشوری تو جهان امکان نداره. تو همون آمریکاش که جزو کشورهای جهان اولی هم هستن و همونطور که قشر ثروتمند داره قشر فقیرنشین هم داره. اصلا محال شما بگی تو هیچ کشوری قشر فقیر وجود نداره، چون به همون میزان یه سری از آدم‌ها درآمد کمتری دارن یا نسبت به حالا کاری که دارن میکنن درآمد کمتری میگیرن. که من حالا یه احساسی بهم میگه که اصلا کلا یه سری از افراد اصلا کلا تو ایران نیستن و حالا به راحتی یه سری ویدیوها تهیه میکنن برای اینکه بخوان که یه سری از آدم‌ها رو با خودشون همراه بکنن و این دو دستگی هی بخواد بیشتر و بیشتر بشه و این تفرقه در واقع بخواد ایجاد بشه تو کشور. میخوام بهتون بگم که از این اتفاقات کشور ما کم نداشتش. اصلا کلا کاری به دوره انقلاب ندارم. شما در نظر بگی همون سال 88 که توی عاشورا اون اتفاق افتاد و یه سری از افرادی که مخالف بودن، حالا با دین، با نمیدونم با کلا شخصیتی که تو عاشورا به خاطرش در واقع عزاداری در واقع برگزار میشه، که همین الان مثلا یه سری مخالفن چرا واسه یه سری از افرادی که مال 1400 اندی سال هستن در واقع داره این اتفاق میفته. چرا تا حالا به این موضوع توجه نکردیم؟ اون آدم‌ها چه ارزش گذاری از خودشون به وجود آوردن که این اتفاق افتاده. این ارزش تو وجود همه آدم‌هاست، ولی یه سری از آدم‌ها ازش استفاده میکنن، یه سری هم استفاده نمیکنن و یه سری هم به غلط ازش استفاده میکنن. اینکه چجوری از اون ارزش هم استفاده بکنی خیلی مهمه. اصلا کلا شخصیت یعنی چی؟ شخصیت یعنی ارزش دادن به انسانیت و به نظر من این عزیزان این کارو کردن.
و اتفاقی که در واقع افتادش خیلی واسه من جالبه. ببینین نمک فروش میفروشه، نون رو نانوا، اما شخصیت انسان رو کسی نمیفروشه. اگه یکی به خودش اجازه میده که شخصیتش به راحتی فروخته بشه و آدم‌ها به راحتی بتونن اون رو تو مشتش بگیرن، مشکل از خود همون آدم است که اجازه داده که آدم‌ها هر طوری دوست دارن باهاش رفتار کنن. اجازه داده که بهش بی‌احترامی بشه. چون خودش واسه خودش ارزش قائل نشده. کسی که همیشه بلد اهانت بکنه، فحاشی بکنه، این آدم داره خودش با آدم‌های دیگه داره میگه شخصیت من اینه. پس قطعاً طرف مقابل هم با اون شخص اینجوری صحبت میکنن. میگم من حالا اصلا کلا صحبتایی که امروز دارم میکنم، اصلا کلا وقتی که خواستم این صحبت رو بکنم قبلش هم کلی فکر کردم که ممکنه بازخوردها به چه صورتی باشه، ولی گفتم من حرفم رو میزنم چون یه سری از آدم‌ها به راحتی به خودشون اجازه دادن یه سری صحبت‌ها رو بکنن و یه سری از آدم‌ها سکوت کردن در مقابل این حرف‌ها، یه سری هم جواب دادن. من به نوبه خودم وظیفه خودم دونستم که امروز بخوام جواب بدم و به نظرم هیچ چیزی مهمتر از این ویدیوی امروز نبود که من بخوام راجع به مبحث دیگه‌ای بخوام صحبت کنم. چون اگه بخوام راجع به تاریخ صحبت کنم که این بخشی از تاریخ کشور منه که الان اتفاق افتاده و اگه بخوام راجع به ایران صحبت بکنم، ایران قطعاً به رئیس جمهورشه، به رهبرشه، به افرادی که در واقع این دولت رو تو دستشون گرفتن. خود من جزء دسته از افرادی هم که شاید مثلا بخوام بهتون بگم خیلی به انتخابات عقیده‌ای نداشته باشم، خیلی اون رو قبول نداشته باشم، چون به خصوص انتخابات اخیری که در واقع به وجود اومده بود احساس می‌کردم آدم‌هایی که میان پای کار میشینن فقط میان پشت یه میز برای اینکه صرفاً بخوان یه حقوقی رو بگیرن، برای اینکه اون آدم صرفاً بخواد به سود خودش رفتار بکنه. اصلا دیگه کلا کاری نداره تویی که اومدی پشت میز نشستی باید به فکر مردمت باشی، باید شرایط اقتصادی خوبی رو واسه کشور فراهم بکنی، باید این دلهره و نگرانی رو حداقل تا کمی از مردمت کم بکنی. من نمیگم به صفر برسون چون امکان نداره. خیلی از خانواده الان درگیر شدن، درگیر فقر شدن، درگیر بیپولی شدن، درگیر یه سری از مشکلات شدن و این مشکلات واسهشون چند برابر داره میشه با توجه به شرایطی که داره به وجود میاد و من میدونم خیلی سخته. ما هممون داریم تو همین جامعه زندگی میکنیم دیگه. منی که الان دارم با شما صحبت میکنم از کشور دیگه با شما صحبت نمیکنم. چی میشه که یه سری اتفاقات میفته و اینکه اینقدر راحت به خودمون اجازه میدیم که راجع به انسانیت اینقدر راحت بخوایم صحبت بکنیم و اسمشو بذاریم کارما و تاوانی که باید این افراد پس میدادن و حالا اتفاقی که در واقع افتاد، حالا اتفاقاتی که افتاد اصلا کلا پشت پردهش هم قضیه های دیگه‌ای بودش که اصلا کلا به نظر من ربطی به این افراد نداشت ولی متاسفانه به پای این افراد نوشته شد که این خیلی درد آوره. یعنی خیلی درد آوره که ما از این اتفاق به این تلخی بخوایم شاد بشیم، دلمون شاد بخواد بشه. شرافت یعنی چی؟ شرافت یعنی انتخاب افکار و اعمال اساس ارزش‌ها، نه منافع شخصی. ولی متاسفانه این بودش رو یه سریا یا متوجهش نشدن یا اینکه اصلا کلا تفسیر دیگه ای از خودشون دارن میکنن. یعنی به راحتی اجازه میدن وقتی تو جایگاهی که قرار دارن فقط منفعت شخصی خودشون رو در نظر بگیرن و اصلا کلا دیگه یادشون رفته باشه تو قسم خوردی به خاطر اینکه بیای به مردم کشورت خدمت بکنی. من قبول دارم توی کشور ما یه سری از آدم‌ها کلا مشکل دارن و اصلا کلا خوب کشور رو اداره نمی‌کنن. از تمام ادارات که اگه بخوام بگم یه سری اصلا کلا کمکاری میکنن و به خودشون اجازه میدن هر جور که دوستان با ارباب وجود صحبت بکنن. ولی میخوام بهتون بگم که این اصلا کلا ربط به این آدم‌ها نداره، حداقل به این آدم‌هایی که الان رفتن نداره. شخصی که از دیروز هر کسی که راجبش داره صحبت میکنه چه داخل ایران چه خارج از ایران همه دارن میگن این آدم خوش میز نشین نبود،
دقیقاً همون شخصیتی که مثل شهید حاج قاسم سلیمانی وجود داشت. حالا یه سری اصلا کلا میگن چرا اسم شهید شما در واقع واسه این آدم ها گذاشته میشین، وقتی یه خدمتی شما در راه به نیتی که حالا برای رضای خدا داری یه خدمتی رو به مردم کشورت میکنی، تو هر اتفاقی که واسه بیفته اون یعنی شهادت، اون مرگ طبیعی نیست. این آدم هم مثل هر شخصیت دیگه میتونه سلام بشینه پشت میز، چیزی غیر از اینه؟ ولی خودش ترجیح میداد که به کشورها سفر کنه، بخواد در واقع اون رابطه های بیشتری رو در واقع تعاملات بیشتری رو بخواد ایجاد بکنه، شرایط اقتصادی بهتری واسه کشور فراهم بکنه، به استانها سفر کنه، به جاهایی سفر کنه که من مطمئنم که شاید 90% از ماها تا به اون نقاط هم سفر نکردیم. نه اینکه سفر نکرده باشیم، ما شاید خیلیامون به بیشتر از شهرها و استانهای کشورمون در واقع سفر کردیم، ولی به اون نقاطی که در واقع محدودیت دارن، محرومن از یه سری از چیزا و خیلی شرایط بدی دارن، تا حالا سفر نکردن. ولی این آدم سفر کرد، رفت با همون آدم‌ها صحبت کرد برای اینکه بخواد شرایط بهتری در واقع واسهشون به وجود بیاره. و من حالا چیزی که وجود داره میخوام بهتون بگم که کاش این همبستگی واقعا وجود داشت، یعنی با هر اختلاف نظری که در واقع وجود داره این کنار هم بودنه بود برای اینکه بخواد یه اتفاق بهتری بیفته. و همیشه من این رو میدونم و هممون میدونیم ایران اگر پابردست به خاطر مردمشه، اگر این دولت الان حاکم هستش به خاطر مردمشه. پس کاش ما قدر کشورمون رو بهتر بدونیم، پشت کشورمون بیشتر باشیم برای اینکه بخواد یه سری از اتفاقات بیفته. الان تمام این عزیزانی که الان دیگه نیستن، همسر داشتن، مادر داشتن، فرزند داشتن، و شما در نظر بگید چقدر الان 2-3 روزه اینها توی حالتی هستن که حال خودشون اصلا نیستن و اصلا حالشون خوب نیست و تنها چیزی که الان میخوان اینه که آدم‌های دیگه کنارشون باشن. اینکه ما بیایم هر کدوم با هر لحنی که میخوان با این آدم‌ها صحبت بکنیم که تو الان داری تاوان کار رو پس میدی که چند وقت اخیر واسه یه سری از مادرای دیگه کردی، مگه این آدم مقصر بود؟ همون اتفاقاتی هم که افتاد به خاطر همون آدم‌هایی بودن که پشت پرده در واقع داشتن یه سری از آدم‌های دیگه رو اداره می‌کردن. همین الان شما آزادی خاص خودتون داری، تو کشوری داری زندگی میکنی که آزادی داری. مگه قراره که آدم‌ها چه تداخل، دولت قراره چه تداخلی رو تو آزادی شما بخواد ایجاد بکنه؟ و به نظر من حتی دولت هم باید واسه نظر مردمش باید احترام قائل بشه. این واقعا دو جانبه است. این ارزش گذاری‌ها به نظر من دو طرفه است. این احترام متقابلا دو طرفه است. و چیزی که در واقع هست شما در نظر بگیر اصلا کلا الان بخوای خارج از ایران هم که بخوای زندگی بکنی، تو خارج از ایران شاید اون آزادی که میخوای در واقع وجود داشته باشه، ولی برای اینکه بخوای زنده بمونی باید حتما کار کنی و اصلا آدمی وجود نداره. یعنی شما حتی اگه با یک سرمایه اولیه هم که بری، اون سرمایه تمام میشه، شما به هر حال باید کار کنی اگه بخوای اونجا دوام بیاری. اونجا همون اندازه که حقوق زیادی رو واسه شهروندانش قائل هستش، به همون اندازه هم یه سری قانون‌ها داره که سختگیری خاص خودش رو داره. و واقعا شاید هر کسی نتونه دوام بیاره. یه سری از آدم‌ها مهاجرت میکنن، وضعیت بهتر دارن، یه سری وضعیت سختی دارن، فقط برای اینکه بخواد زنده بمونه. طرف یه وعده غذا میخوره برای اینکه بخواد شرایط روتین زندگیش رو بگذرونه. کاش ما به این موضوع فکر بکنیم که گذشته‌ای که کشور ما داشتهش، حالا یه سری از آدم‌ها خیلی جالبه، من یه سری صحبت‌ها رو یه سری از آدم‌ها در واقع دیروز داشتم میشنیدم، حالا به صورت استوری، پست و حالا چیزای دیگه، که اصلا اون فرد خودش از من 10 سال کوچیک‌تره، 7-8 سال کوچیک‌تره
من خودم تو اون زمان نبودم، بعد این آدمی که اصلا کلا دیگه نبوده و سنش به اون دوره نمیخوره داره راجع به سال 68 داره صحبت میکنه و استوری داره میذاره که مثلا یه سری اتفاقات بوده و اون موقع که این اتفاق افتاده تو کجا بودی؟ شماها کجا بودی؟ من سوال دارم، آیا شما خودت بودی؟ تو همون دوره‌ای که ما الان احساس می‌کنیم که اگه همون رژیم بود قطعاً باید به اون آزادی وجود داشت دیگه، یعنی هم باید به احترام قائل می‌شدن واسه نظرات آدم‌ها، باید احترام قائل می‌شدن، نه اینکه به زور بخوان یه چیزی رو حکم بکنن توی کشور که همه بعد این شکلی باشن. اگه اونایی که بی‌حجاب هم واسهشون احترام قائل بودن، برای اونایی که حجاب داشتن احترام قائل نبودن. اگه یه سری اعتقاد به خمینی داشتن، یه سری هم اعتقاد به رژیم شاه داشتن، هیچ فرق نمی‌کنه. من دارم میگم این احترام باید دو جانبه بود، ولی نبود. و همون آدم‌ها خیلی اذیت میشن چون شرایط سختی رو داشتن. و قطعاً مثلا شما در نظر بگیر که شما یه دینی داری، خب خیلی اون دین واسط مهمه دیگه، میخوای همینجوری اون رو نگه داری. اون آدم‌هایی هم که تو اون دوره بودن می‌خواستن از اهداف خودشون، از افکار خودشون، از دین خودشون در واقع محافظت بکنن، وگرنه ما این همه شهید نمیدادیم، اونم تو سن کم. بچه‌ای که باید میرفت تو مدرسه رفته توی جبهه در واقع به شهادت رسیده، یا هر چیز دیگه‌ای. آیا شما مطمئنی اون موقع شرایط خیلی تو رفاه بود؟ آیا همه خونه داشتن؟ اگر اینجوری باشه که تمام اونهایی که تو دوران قدیم زندگی میکردن که الان باید کلی زمین و ویلا داشته باشن، که کلی باید سرمایه داشته باشن، که چون اونا تو اون دوره بودن. اما چی میشه تو همون دوره هم یه سریا میتونستن یه سریا نمیتونستن؟ هیچ فرقی نمیکنه. منتها تو کشور ما منظورشون از آزادی فقط برهنه بودنه. من احساس میکنم یه سری از آدم‌ها در واقع احساس میکنن آزادی یعنی که همین الان من با هر پوششی که میخوام باشم دیگه، اصلا کلا براش بقیه چیزا مهم نیست، هر جور میخواد کشور اداره بشه. فقط من با همون پوششی که میخوام همون جوری بتونم راحت باشم. ولی اگر شماها در واقع اگر هممون تو همون دوره بودیم و اون عذاب‌هایی که در واقع میدیدیم، من چند روز پیش رفتم توی موزه‌ای که حالا موزه در واقع قصر بود و با در واقع صحنه‌هایی روبرو شدم که به خودم اجازه میدادم قبلش هر چیزی که دوست دارم صحبت بکنم راجع به یه سری از اشخاص، ولی دیدم که واقعا اگه من تو اون شرایط بودم چیکار می‌کردم؟ من یکی حتی نتونستم لحظه اونجا دووم بیارم. شکنجه هایی که آدم ها رو میکردن اصلا فرقی نداشت، اون آدم زن بود، نمیدونم مرد بود، پیرزن بود، پیرمرد بود، بچه بود، نوجوان بود، هیچ فرقی نداشت. به خودشون اجازه میدادن هر جور که دوستان با آدم ها رفتار بکنن و اونها رو شکنجه بدن. عذاب هایی که اون آدم ها کشیدن که یه دونه شو الان من و شما نمیتونیم تحمل کنیم. یک دونه شما همین الان اگه دستمون با کبریت بسوزه چه صحنه، چه چیزی بره. همین الان اگر که توی یک هواپیما باشه و اون هواپیما با سقوط بکنه و منفجر بشه چه اتفاقی میفته؟ کلی آدم توی اون هواپیما از بین میرن، توی اون انفجار از بین میرن و هیچ کدوم از ما متوجه نمیشه اون آدم‌ها که اون اتفاق واسهشون افتاد چه عذابی رو تو اون لحظه داشتن تحمل می‌کردن، چه جهنمی رو در واقع داشتن تو اون لحظه تحمل می‌کردن تا اینکه بخوان جون بدن. ولی اون آدم‌ها اون شکنجه رو هم تحمل کردن برای اعتقادشون، برای کشورشون، برای اینکه هر کسی به خودش اجازه نده که بیاد یه بخشی از خاک کشور ما رو ببره. دقیقاً تو همون رژیم اجازه رو به تمام کشورها داده بود که بخوان هر طور که دوست دارن با ایران رفتار بکنن و حتی هر قسمت از کشور خودش رو به راحتی میتونست به کشورهای دیگه بفروشه و اصلا براش اهمیت نداشت که حتی اگه از کشورهای دیگه می اومدن و اون حاکمیت رو تو کشور ما داشتن. یعنی اینقدر که از کشورهای دیگه ما کشورمون در واقع هدایت میشد، خود اون رژیم نمیتونست این کشور هدایت بکنه. ولی الان داره این اتفاق میفته و قطعاً همونطور که توی خانواده نمیشه همه رو راضی نگه داشت، قطعاً توی کشورم نمیشه همه رو راضی نگه داشت. قطعاً یه آدم نمیتونه تو جایگاه خدا قرار بگیره. چرا ما احساس میکنیم همه آدم‌ها تو جایگاه خودن؟ چرا ما احساس میکنیم خودمون خداییم؟ چرا ما احساس میکنیم که خودمون میتونیم حکم بدیم برای آدم‌ها که الان تو جایگاهی باشیم که بخوایم اظهار بکنیم که این آدم‌ها تاوان یه سری از مسائل رو داشتن پس می‌دارن، این آدم‌ها
کارما در واقع بوده. از هر دست بگیر از همون دست پس میدی. یعنی چی هستن کلا این مسائل؟ آیا شما تو جایگاه قرار داری که بخوای راجع به آدم‌ها صحبت کنی؟ خداحافظ، چه خوب بودن چه مرد میدان خدمت، خداحافظ، دلنشین‌ترین خاطرات این سرزمین، خداحافظ، مرد با غیرت، خداحافظ، اهل زیارت و خداحافظ، خاطره تقویم تاریخ حماسه های ایران اسلامی. درود بیکرانه به روح برومند و قامت کشیده مردان حماسه آفرین این سرزمین. ولی خب متاسفانه خیلی طرز بدیه دیگه. یعنی اصلا کلا من احساس میکنم خیلی بده دیگه. ولی باشه که یه اتفاقات یه بخشی از مردم که کشور خود زندگی میکردن و تو اینقدر راحت آخی راحتی بخواه صحبت وجدانت بخواد درس که من احساس میکنم اصلا کلا یه سری از قلبی نداری. چون میگم همین الان شما یه پیکونی اتفاق قلب درس به خصوص اگه به همون پیکونم وابسته باشی. شما اگه به این آدم وابسته خداحافظ رئیس جمهور شهید، خداحافظ مرد میدان خدمت، خداحافظ دلنشین‌ترین خاطرات این سرزمین، خداحافظ مرد با غیرت، خداحافظ اهل زیارت و خدا. یعنی تا همون سازمان مللش بگم، تا همون آمریکاشو بگم، روسیه، نمیدونم کشورهای همسایه که دونه به دونهشون و 7 کشور الان در حال حاضر اعضای عمومی اعلام کردن و این به خاطر ارزشی بودش که واسه این آدم‌ها قائل بودن. چون این آدم‌ها ارزشمند بودن، ارزشی رو خلق کردن، قطعاً یه کاری کردن که تو قلب یه سری از آدم‌ها جایگاهی داشتن که الان این آدم‌ها دارن واسهشون عزاداری میکنن. چون اگر غیر از این بود قطعاً این اتفاق نمیافتاد. و حالا یه سری مسائل پیش میاد که یه سری هم الان حرف در میارن که الان این آدم‌هایی هم که اصلا کلا دارن میرن عزاداری، اینها به خاطر یه سری اتفاقات دیگه‌ای هستش که در واقع دارن میرن و اصلا کلا یه کاری کردن که مردم به اجبار بیان عزاداری. و حالا یه سری از اتفاقات دیگه که از این حرفا ما کم نداشتیم. اگر بخوام توی بازیگرها بهتون بگم، افرادی که ما به اصطلاح بهشون میگیم فمینیست و همین آدم‌ها توی کشورهای دیگه به راحتی دارن آزادی خاص خودشون رو دارن و هر جور دوست دارن پوشش در واقع دارن و اصلا کلا باز همون آدم‌ها به خودشون اجازه نمیدن که افراد دیگه به اینا بگن چه پوششی داشته باشن. همون آدم‌ها در واقع راجع به این اتفاقی که الان افتاده پیام تسلیت فرستادن و یکی از این آدم‌ها که من اگه بخوام اسمش رو در واقع بگم، یه بازیگر خانمی هستن که خیلی تو دل یه سری از آدم‌ها جا دارن و بازیگریشون هم خیلی دوستن و همین آدم برگشته گفته که وقتی شما یه سری از آدم‌ها که از وجود خودتن و تو کشور خودتن و نفس می‌کشیدن رو از دست میدی، هیچ چیزی مسخره‌تر از این نیستش که توی اون لحظه بخوای نه خنده‌داره، نه اینکه به صورت جوک، اصلا کلا نه جوکی در واقع در کار هستش و در اصل خیلی درد آوره که شما عوضی که بخوای ناراحت باشی بخوای از این صحنه‌ها برای خودت جوک بسازی. حالا اصلا کلا یه سری از آدمایی هم که الان ناراحتن، همه شاید بیشتر برای منفعت شخصی خودشون که الان قراره چه اتفاقی بیفته با توجه به شرایطی که به وجود اومده باشه. ولی من کاری به این مسئله ندارم و باز هم دارم میگم هر کسی واسه خودش ارزشمنده، اما کاش برای خودمون انقدر احترام قائل باشیم که سعی بکنیم بیشتر با هم دیگه تعامل بکنیم، صحبت بکنیم. من همین الان اگه هر عزیزی بخواد صحبت بکنه با صحبت میکنم.
نه اینکه بخواد با الفاظ رکیک بخواد صحبت کنه، چون به نظرم اون آدم هیچ ارزشی رو واسه خودش قائل نشده و آدمی که واسه خودش ارزش قائل نشده قطعا خودش آدم کوچیکی هست دیگه، احتیاج به صحبت کردن نداره. اینم بهتون دوست دارم بگم وقتی راجع به یه شخصیتی به این بزرگی، اصلا کلا راجع به هر شخصیتی که وقتی دیگه نیست، یه سری آدم‌ها به صورت تعداد زیادی در واقع از اون آدم‌ها میخوان راجع به اون آدم بد بگن، پس اون آدم خیلی خوبی بوده که این همه در واقع برای خودش مخالف داره. یعنی اون آدم کار خودش رو درست انجام داده و این آدم‌ها به جایگاه اون آدم حسادت میکنن، پس اون آدم بزرگی بوده. من بیشتر دلم واسه اون آدم‌ها در واقع سوخته که احساس میکنن که قرار از این به بعد شرایط به روال خیلی طبیعی برگرده. من نمیدونم قرار چه اتفاقی بیفته، ولی هر جور که باشه، با هر اتفاقی که در واقع بخواد بیفته، هر کسی دیگه‌ای که بخواد بیاد الان جانشین رئیس جمهور بشه و بخواد رئیس جمهور جدید بخواد انتخاب بشه، باز از این آدم‌ها ما تو هر دوره‌ای در واقع وجود داره و وجود دارن، چون هستن همیشه از طرف کشورهای دیگه، از طرف از افراد دیگه‌ای در واقع اداره میشن برای اینکه بخوان یه سری تخریب‌ها رو در واقع به صورت افکاری تو کشور ایجاد بکنن. این آدم‌ها همیشه حضور دارن، یعنی هیچ فرق نمی‌کنه که صرفا مثلا ما بخوام بگیم که اگه بحث روحانیت غیر از دو تا روحانی دیگه‌ای که در واقع تو اون بالگرد تو آدم‌های دیگه‌ای بودن که روحانی نبودن و خیلی دلخراشه که به همین راحتی ما به خودمون اجازه میدیم که از هر شرایطی سوء استفاده بکنیم و متاسفانه ما مردم همین کشوری هستیم که وقتی یک صحنه تصادف یا دلخراشی به وجود میاد، حالا اون صحنه تصادف آتش‌سوزی یا حالا هر چیز دیگه، عوض اینکه بریم و به فکر کمک باشیم شروع می‌کنیم برای اینکه بخواد در واقع اتفاق بهتری برای خودمون بیفته، از اون شرایط استفاده می‌کنیم و ویدیو می‌گیریم و پخشش می‌کنیم تو فضای مجازی برای اینکه بخوایم مثلا تو اون لحظه یه سری بازخوردها رو به صورت سریع بگیریم و بخواد ویو بکنه. دقیقاً همون سوء استفاده‌گری که در واقع وجود داره. به نظر من تا زمانی که ما خودمون در حق خودمون این کارو می‌کنیم، این شرایط تا ابد ادامه داره و آدم‌ها یا هر دولتی که در واقع وجود داره به خودش اجازه میده که از حق مردم بخواد سوء استفاده بکنه، چون ما به خودمون وقتی اعضای این کشور هستیم و داریم از خودمون سوء استفاده می‌کنیم و میگن آدم از خودی بخوره خیلی درد داره، به نظر من اصلا هیچ چیز غیر طبیعی نیست. اگر چیزی غیر از این باشه غیر طبیعیه. اگر تو کشور ما مثلا اختلاس صورت نگیره غیر طبیعیه، چون ما خودمون داریم این اجازه رو میدیم به آدم‌ها. ما در واقع به خودمون داریم این اجازه رو میدیم که به آدم‌ها به ما بی‌احترامی می‌کنن، چون ما به اونها بی‌احترامی می‌کنیم. ما به خودمون اجازه میدیم که خودمون رو ارزشمند ندونیم یا آدم‌ها رو ارزشمند ندونیم و این متقابلا اتفاق میفته. در صورت اینکه کاش واسه همدیگه احترام قائل بودیم، کاش فقط تو این لحظه‌ای که یه سری از آدم‌ها داشتن شادی می‌کردن فقط به این نقطه فکر می‌کردن که اگر ما جای اون آدم‌ها بودیم و اون اتفاق واسه ما می‌افتاد یا اگر واسه عزیزانمون می‌افتاد چه واکنشی داشتیم. به نظر من اگر که به راحتی بتونی جواب این سوالو بدی و با خودت کنار بیای، تو قطعا الان تو جایگاهی قرار داری که تکلیف با خود مشخصه و به نظرم دیگه هیچ آدمی نباید به عقیده شما بی‌احترامی بکنه، چون شما تکلیف با خودتون مشخصه. ولی من خودم رو دارم میگم، من تو جایگاهی قرار گرفتم که یه لحظه اصلا داشتم عذاب میکشیدم و اصلا نتونستم تحمل کنم وقتی اتفاقاتی که افتاد رو. حالا من خیلی دوست دارم که یه سری مستندات هستش که در واقع وجود داره که من این مستندات رو که تهیه شده از رئیس جمهورمون در واقع حالا در اختیارتون قرار بدم و اینکه امام علی علیه السلام می‌فرماید ارزش هر انسان به چیزی است که نیک می‌داند و این چیزی بودش که از تاریخ همون ایران باستانی که من برای شما از اون توضیح دادم که تو دین زرتشت هم در واقع وجود داشت و 3 عمل رو خیلی، یعنی تو دینشون براشون مهم بود: عمل نیک، پندار نیک و افکار نیک و این خیلی واسهشون مهم بود. کار نیک خیلی براشون مهم بود، این اصلا کلا خداپسندانه بود از نظرشون. هنوز هم اون ادامه داره و
افرادی که به نیک یه سری کارها رو انجام میدن، کار درست رو انجام میدن، قطعا اون آدم‌ها ارزش از خودشون خلق کردن، قطعا ارزشمندن و جایگاهشون تا ابد تو قلب یه سری از آدم‌ها میمونه. حالا من نمیگم همه آدم‌ها، باز هر کسی به نوبه خودش صاحب اختیاره و هر جور که نظر داره. دیگه واقعیتش هرچی بیشتر صحبت میکنم راجع به این مسائل بیشتر اذیت میشم، چون من هنوز خودم نتونستم این موضوع رو هضمش بکنم. احساس میکنم یه اتفاق در واقع عجیبی واسه کشورمون افتادش که حالا تا بخواد به روال طبیعیش برگرده یکم طول میکشه که ما بخوایم با این موضوع کنار بیایم. ولی همونجور که داغ شهید سلیمانی هیچ وقت از بین نرفت و هنوزم که هنوز پابرجاست و ما به یادشون هستیم، قطعا این عزیز هم به همین صورت هستش و دقیقاً این دو تا بزرگوار شبیه هم بودن و آدم‌هایی بودن که هیچ وقت پشت میز نمی‌نشستن، هیچ وقت اهل دفتر و صندلی و میز نبودن، اهل این بودن که فقط تو میدان جنگ باشن، اهل این بودن که تو دل مردم باشن، اهل این بودن که وسط میدون جنگ باشن و اصلا کلا خیلی واسهشون مهم بود. یه بحثی که الان راجع به غزه وجود داره، چند روز پیش من دیروز بودش در واقع داشتم می‌دیدم که کشور اسپانیا هنوز داشت در واقع حمایت می‌کرد و یه سری از راهپیمایی و تظاهرات برای دفاع از غزه و فلسطین وجود داشت، ولی کشور ما هنوز توی این فکره که وقتی کشور ما اینجوریه چرا ما باید الان به فکر مثلا غزه باشیم، چرا باید به فکر فلسطین باشیم، چون اونا هم انسانن، اصلا کلا کاری ندارن مال یک کشوری، انسانن. اینکه بچه شما توی بغل شما بمیره چه احساسی بهتون دست میده؟ جون دادن بچه تو بغلت ببینی چه احساسی بهت دست میده؟ اونا هم انسانن. و اگر کشور ما الان وضعیت خوبی نداره، باز دارم میگم به خاطر همین رفتارهایی که در واقع ما در واقع داریم انجام میدیم و اصلا کلا این رفتار اگه تا ابد هم ادامه داشته باشه، این شاید همچنان برای ایران ادامه داره و این روال به روال طبیعی خودش هم برنمیگرده، چون ما خودمون با خودمون مشکل داریم، ما خودمون با انسانیت مشکل داریم، ما خودمون رو خدا میدونیم، ما نمیدونم، ما خودمون جای خدا قضاوت میکنیم، ما جای خدا حکم میدیم، جای اینکه در واقع بخوان افراد جزا ببینن هم اظهار نظر میکنیم. میگم دیگه الحمدلله که همه علوم سیاسی هم خوندیم، هممون هم اهل سیاست و هممون هم که بدون هستیم، یعنی اصلا کلا همه چیز رو میدونیم. ولی یه چیز 2 تا 4 تا این چیز خیلی طبیعیه که کاش ما 2-3 سال از خودمون می‌پرسیدیم که اگه این اتفاق واسه ما یا عزیزانمون میافتاد الان چه حسی داشتیم، و اگر که الان یه اتفاق واسه خودمون میافتاد توقع داشتیم آدم‌های دیگه چه بازخوردی نشون بدن و آیا شما حس خوب رو می‌گرفتی اگه آدم‌های دیگه راجع به شما اینجوری صحبت می‌کردن؟ و این رو بدونید افرادی که الان دیگه نیستن انقدر ارزشمند بودن که حتی قرار تشریف پیکرشون به این عظمت و با این برنامه‌ریزی قرار به بهترین نوبه خودش انشاءالله که اتفاق بیفته. من خواستم که این ویدیو رو تهیه بکنم صرفاً به خاطر اینکه به نظرم امروز هیچ چیزی مهمتر از این نبود که من بخوام راجع به تاریخ ایران صحبت کنم یا ایران بخوام صحبت کنم یا بخوام برگردم به گذشته ایران صحبت کنم، چون الان شرایط حال ایران خیلی مهمتر از همون تاریخ ایران باستان بود و قلباً دوست داشتم این ویدیو رو تهیه بکنم برای اینکه بخوام یه سری صحبت‌ها رو با شما داشته باشم. خیلی خوشحال میشم که اگر که این ویدیو رو تا اینجا دیدین نظراتتون رو بگین، حالا اگر تا وسط ویدیو با من همراه بودین هیچ فرق نمیکنه، دوست دارم که کامنت بذارین و نظراتتون رو بگین، اما با احترام. کاش ما یاد بگیریم که احترام هر کسی دست خودشه و من مطمئنم که قطعاً تو هیچ خانواده‌ای پدر مادری وجود نداره که بخواد فرزندش رو بد تربیت کرده باشه و اگر به یه نقطه میرسه که یه سری از آدم‌ها خوب میشن یه سری از آدم‌ها بد میشن، باز اون آدم‌ها دست خودشونه، چون از یک جایی به بعد اون فرد وارد جامعه میشه و اینکه با چه آدم‌هایی در واقع در ارتباطن، همون آدم‌ها رو اون فرد خیلی تاثیر می‌ذارن و یه جوری تربیت اون شخص رو به جهت دیگه تغییرش میدن.
همیشه کاش یاد بگیریم و بدونیم که تو لحظه که میخوام با یه فرد یه جوری صحبت بکنیم که اون شخص رو بخوام ناراحت بکنیم، فکر کنیم یه لحظه اگر که آدم‌های دیگه با ما اونجوری صحبت بکنن چه بازخوردی رو در واقع داریم، آیا ناراحت میشیم یا نمیشیم، یا که اصلا کلا واسمون مهم نیست. امیدوارم که این 2 روز آیندهم به بهترین شکل ممکن و اتفاقی که باید بیفته و اون تشییع جنازه اون همه چیز به روال طبیعی خودش بخواد انجام بشه، بدون که مشکلی به وجود بیاد، چون خیلی واسمون اهمیت داره. و اینکه تا ویدیوی بعدی شما عزیزان رو به خدا بسپارم. خدا نگهدارتون. مسئله فلسطین مسئله بسیار مهمه، مسئله به نظر ما اول جهان اسلام. ما تردید نداریم که ملت آذربایجان و ملت بزرگ ایران همواره نسبت به حمایت از مردم فلسطین و غزه و نسبت به نفرت از رژیم صهیونیستی تردید ندارند. حالا این سید محبوب به جرگه همه آنهایی پیوسته که روزی و روزگاری برای ملت ایران شب و روزشان را به هم دوخته بودند و دست آخر مدال شهادت بر گردنشان آویخته شد. مثل رجایی، با هنر، بهشتی و حالا رئیسی.